کمک کمک تا سحر تو بدمی سپیدن کمک کمک در دلم عشقی تو بارمیدن کمک کمک. السلام علیکم دوستای افغان من، خوش باشین، خوب باشین. تشکر بسیار زیاد که امروز در یوتیوب چینل ما اومدین. این اولین ویدیو است که من در فارسی ثبت میکنم. من میخواستم این فیلم پر کنم در فارسی از خاطر ای آرایشی که ما کردیم از آریانا سعید جان است. اگر شما دوست دارین آریانا سعید جان، میفهمین که این آرایش از اونمو فیلم کمک کمک است و او خواندن من بسیار دوست دارم. آرایشش بسیار خوش دارم، اقا ساده است، اقا تیز نیست و کل فوکسش در طرف چشماش است. من بسیار دوست دارم اونمتر آرایشه و اگر شما هم دوست دارین اونمتر آرایشه، میخواین بفهمین که چخسمی اینمتر آرایش کنین در خانه، then keep on watching. ستاره های عاشق